یکی از منتخبان شهر اصفهان در انتخابات مجلس دهم اجازه ورود به مجلس را نخواهد داشت. مینو خالقی نامزد ائتلاف اصلاح طلبان در اصفهان هست که توانسته بود در میان 5 منتخب اصفهان رأی سوم رو به دست بیاره. شورای هماهنگی جبهه اصلاحات استان اصفهان با انتشار نامه‌ای خطاب به حسن روحانی رئیس جمهور ایران خواستار ورود او به این مسئله و حفاظت از آرای مردم شده. از کوروش ساعتی و جزئیات بیشتر. همطور که مستحضر هستید، سیامک رهپیک سخنگوی هیئت مرکزی نظارت بر انتخابات وابسته به شورای نگهبان اعلام کرده است این شورا انتخابات در حوزه انتخابی اصفهان را به طور کلی تایید کرده، اما فقط 4 نفر از 5 منتخب اصفهان به مجلس دهم راه می‌یابند و 1 نفر هم در انتخابات میاندوره‌ای همزمان با انتخابات ریاست جمهوری در سال 96 انتخاب می‌شود. رسول زرگرپور استاندار اصفهان هم با تایید این خبر به خبرگزاری تسنیم گفته است: ما از وزیر کشور خواستیم تا علت ابطال آرای مینو خالقی منتخب سوم اصفهان اعلام شود که این موضوع اکنون در حال پیگیری است. مینو خالقی نامزد ائتلاف اصلاح طلبان در اصفهان است و پیشتر فرمانداری اصفهان اعلام کرده بود خانم خالقی به مجلس راه یافته است. منتخب سوم اصفهان در نامه‌ای که در خبرگزاری ایلنا منتشر کرده توضیح داده که نماینده قانونی مردم اصفهان با نزدیک به 200,000 رأی است و هیچ تخلف انتخاباتی از او سر نزده است. او همچنین گفته شایعات و اتهام‌هایی درباره او منتشر شده. پیشتر گروهی از رسانه‌های نزدیک به اصولگرایان دلیل ابطال آرای خانم خالقی را دست دادن با مردان در سفرهای خارج از کشور عنوان کرده بودند. مقامات شورای نگهبان دلیل حذف یکی از منتخبان اصفهان در مجلس را موضوع بازشماری آرا و ابطال آرا اعلام کردند، اما بیش از این برخی از رسانه‌ها و همینطور شخصیت‌های نزدیک به اصلاح طلبان اصفهان خبر داده بودند که صلاحیت یکی از منتخبان اصلاح طلب در این حوزه انتخابیه بعد از برگزاری انتخابات رد شده. استاندار اصفهان راجع به نحوه ورود نماینده جایگزین منتخب سوم اصفهان به مجلس هم گفته پیشنهاد ما این است نفر ششم اصفهان که بیش از 26% آرا را به دست آورده با تصمیم شورای نگهبان به مجلس راه یابد. طبق قانون انتخابات نامزدهای راهیابی به مجلس برای راهیابی به مجلس در دور اول باید دست کم 25% آرا را به دست آورده باشند. صلاحیت نماینده در یک پس از انتخابش رد بشه به لحاظ قانونی میشه گفت که محمل قانونی برای این وجود نداره، ولی شورای نگهبان نظارت خودش بر انتخابات را استصوابی و مشروط به تمام مراحل انتخابات اعلام کرده. شورای هماهنگی جبهه اصلاحات استان اصفهان با انتشار نامه‌ای خطاب به حسن روحانی خواستار ورود او به مسئله حذف خانم خالقی و حفاظت از رأی به صندوق ریخته شده مردم اصفهان شده است. گروهی از رسانه‌های نزدیک به اصلاح طلبان از این تصمیم شورای نگهبان انتقاد کردند. سایت کلمه در مطلبی به نام بدعت شورای نگهبان رد صلاحیت یک منتخب مردم بعد از انتخابات نوشته است: این اولین بار است که شورای نگهبان بعد از برگزاری انتخابات و حتی پایان رأی‌گیری و شمارش آرا از رد صلاحیت صحبت می‌کند. سخنگوی هیئت مرکزی نظارت بر انتخابات با اشاره به ممانعت شورای نگهبان از ورود یک منتخب به مجلس گفته است: این موضوع مسبوق به سابقه بوده و در جریان انتخابات مجلس نهم هم پیش آمده است. کوروش صحتی، صدای آمریکا.